برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. بخش خزانه آستان مقدس حسینی از جذب کارشناسان متخصص خارج از کشور عراق در زمینه ارزیابی و تعیین طول عمر فرش و استفاده از مدرن‌ترین روش‌ها برای نگهداری از فرش دستباف خبر داد. امجد حیدر مهنا، معاون رئیس بخش خزانه در آستان مقدس حسینی گفت این آستان اشیای قیمتی و کمیابی از فرش‌های دستبافت قدیمی که عمر برخی از آنها به بیش از 200 سال برمی‌گردد در اختیار دارد. منابع محلی اعلام کردند در پی حمله انتحاری بامداد امروز پنجشنبه به نیروهای امنیتی و در وزیرستان شمالی پاکستان دست کم 3 نفر کشته و 12 تن دیگر زخمی شدند. هنوز گروهی مسئولیت حمله را بر عهده نگرفته و دولت پاکستان نیز واکنشی به آن نشان نداده، اما طی هفته‌های اخیر درگیری‌های میان نیروهای طالبان افغانستان با نیروهای ارتش پاکستان در مناطق مرزی رخ داده است.